اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوب هستید همه شما دوستان؟ بلی ما شما بله ما خوبیم. خانواده همه شما شما خوبی؟ خوب هستند؟ بله من خوب هستم. بلی آنا شما دارید بله، چیکار آنا خوبه. میکنید؟ ما داریم درس میخوانیم. خانم معصوم سمانی صدای من میرسه؟ سلام علیکم. مشغول هستی شما؟ اشکالی ندارد. شما با نوه هستی، با نوه هستی. بله خوب هستن نوه شما؟ بله. خوب. نشاط فاطمه شما دیشب کجا بودی؟ غایب بودی شما؟ سلام آقا. وعلیکم السلام. نه دیگه من کلاس بودم. بودی کلاس؟ بله در کلاس بودم. خوب هستی شما؟ بله خوبه ممنون. شما خوبی؟ منم خوب هستم. شما داری چی کار میکنی؟ سر کلاس هستم. شما بفرمایید لیمو شیرین است یا ترش؟ لیمو هم شیرین است هم ترش است. بله هم لیمو هم شیرین داریم و هم ترش. هم ترش. شما بفرمایید نمک چه ذائقه‌ای دارد؟ نمک چه ذائقه‌ای دارد؟ نمک بفرمایید. کی میدونه؟ بله یه دقیقه. نه از دفتر نگیر، از حفظ بگیر. از دفتر نه. نه من فراموش کردم. بله نمک شور است. متوجه هستید؟ بله شور. نمک شور است. بله خیلی خوب. بله نمک شوره. بله نمک شور است. خب شما بفرمایید وقتی لباس خیس است شما چه کار میکنی؟ لباس های خیس شما چه کار میکنی؟ لباس های خیس را روی تناب آویزان میکنم. آره آویزان میکنم. خیلی خوب. کائنات فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم. شما دیشب نبودی؟ نه من مریض بودم. مریض بودی؟ شما نوشتی واژه جدید؟ نه آقا الان امشب می‌نویسم. بنویسید. تحسین فاطمه شما یاد گرفتی واژه جدید؟ بله آقا سلام یاد گرفتم. یعنی همه درس حفظم در مورد چی بود؟ درس حفظم در مورد صفت بود. خب شما بفرمایید سیب گران است یا انبه؟ سیب گران است. سیب گران است. سیب کیلویی چند است؟ سیب کیلویی 8 روپیه است. سیب من کیلویی 8 نمیدونم. روپیه؟ از این شاید کیلویی 8 روپیه؟ 80. سیب کیلویی 80 نه، این 80 بالا است. 120 140 اینطور است. سیب خیلی بلی گران بلی است. آقا. سیب انبه کیلویی چند است؟ انبه کیلویی چند است؟ انبه کیلویی 10 است. در شهر شما. در شهر شما انبه کیلویی چند است؟ در شهر من الان در شهر من کیلویی الان 10 نیست. انبه الان چون تازه شروع شده بعداً الان انبه مثلا 20 روپیه 30 روپیه کیلو، 20 روپیه کیلو. در شهر شما انبه کیلویی چند است؟ در شهر من انبه کیلویی 60 است. کیلویی 60 روپیه. خب بله. شما انبه بیشتر دوست داری یا سیب؟ من انبه بیشتر دوست دارم. بله شما بفرمایید شما هنگامی که جشن تولدتان هست شما خوشحال هستی یا ناراحت؟ من خیلی خوشحال هستم. بله اگر مادر شما
برای شما هدیه نمیخرد اون وقت چطور؟ اون وقت من خیلی من گریه میکنم. ناراحت میشم یا عصبانی میشی؟ عصبانی بنویسید، عصبانی. عصبانی بله، یعنی غصه. بله، عصبانی یعنی غصه. خیلی خوب. هنگامی که مادرم برای من هدیه نمیخرد من بفرمایید عصبانی میشم. غنچه فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، بله من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم. شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. شما چه وقت عصبانی میشی؟ من بله. وقتی بگید من وقتی عصبانی میشم اگر کسی به من چاپ بگوید. بله. اگر کسی به من چاپ بگوید من عصبانی میشم. نه پس چه وقت شما عصبانی میشی؟ کودکان جب بچے پریشان کرتے تب. هنگامی که بچه ها شلوغ میکنن. وقتی بله. بچه ها شلوغ میکنن. وقتی بچه ها شلوغ میکنن. شلوغ کے معنی کیا ہے؟ شلوغ کے معنی بھیڑ بھاڑ کے بھی ہیں لیکن شور شرابے کے بھی ہیں. وقتی بچه ها شلوغ میکنن من عصبانی میشم. بله. وقتی بچه ها شلوغ میکنن من عصبانی میشم. شما چه وقت ناراحت میشی؟ بله. غنچه فاطمه بله آقا. شما بفرمایید شما چه وقت ناراحت میشی؟ ایشون گرسنه هستن. بله. وقتی بگید من وقتی گرسنه هستم ناراحت میشم. همینطور است؟ برادرم وقتی برادر شما به شما چیزی بگوید. وقتی که برادر شما یا بگید وقتی برادرم به من چیزی بگوید من ناراحت میشم. جب مجھے میرے بھائی کچھ کہتے ہیں تو میں سیڈ ہو جاتی ہوں. بله. خوب سبھی کے سلام. شما خوب هستی؟ شما بفرمایید شما شام خوردی؟ شما چه وقت خوشحال میشی؟ بله. صدای شما خیلی ضعیف است، نمیرسد. مشکل اینترنتی داری یا مشکل موبایلی داری شما؟ بله. شما چه وقت خوشحال هستی؟ مشکل اینترنتی داری شاید. صدای شما نمیرسد. بله. شب و اتر سلام. شما خوب هستی؟ دوباره سبھی که شما قد کن دوباره وصل کنید. باران است اشکالی نداره. شب و اتر سلام. شما خوب هستی؟ من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم، ممنون. خانواده شما چه خبر؟ مشغول هستی شما هم؟ آواز نہیں آ رہی ہے. دوبارہ وصل کنید دیگه. سب کو آ رہی ہے نا میری آواز؟ جی. بله آقا. بله آقا. سیدہ ضیا رضوی سلام. شما خوب هستی؟ السلام علیکم آقا. منم خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم، ممنون. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. شما چه وقت خوشحال هستی؟ هنگامی که برای تفریح میروم. هنگامی وقتی من برای تفریح میروم. بله؟ بله. یا بله. بگید شما چه وقت خوشحال میشی هستی؟ بگید وقتی من بریانی میخورم یا در نهار بریانی میپزم. وقتی مادرم در نهار بریانی میپزد من خوشحال هستم. بله؟ بله. بله. شما بریانی دوست داری شما؟ بله دوست دارم. خیلی خوب. شما بفرمایید شما بادیم جان دوست نداری؟ بله. بادیم جان دوست نداری شما؟
نہ بازنجان دوست نہ دارم. شما بفرمایید وقتی شما با دیگران شوخی میکنی میخندی یا لبخند میزنی؟ بله؟ وقتی با دوستان تان هستی شما، وقتی شما با دوستان شوخی میکنی آن وقت میخندی یا لبخند میزنی؟ لبخند میزنی. لبخند میزنم. نمیخندی؟ بعضی وقتا نه. میخندم، بعضی وقتا مثلا بله میخندم. بله سلام. بله. صدای من میرسه؟ الان صدای شما میرسه. خوبی شما؟ بله منم خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم. شما چه وقت خوشحال هستی؟ من برای تفریح مجلس میروم. من اون برای تفریح میروم من خوشحال هستم. بله وقتی من برای تفریح میروم خوشحال هستم. یا من بله جاهای گوناگون خوشحال هستم. مثلا وقتی بریانی میخورم خوشحال هستم. وقتی دیگران را میزنم مثلا بچه ها را میزنم خوشحال هستم. یعنی بچه ها را میزنم یعنی بچے جب بات کرتے ہیں. نہ وقتی بچه ها را میزنم جب میں بچوں کو پیٹتی ہوں جب بچوں کو مارتی. خوشحال هستم. شما چه وقت عصبانی میشی؟ من اگر کوئی جگہ پہ نیند میں سوتم. مالا چی فرمودی؟ اگر کوئی نیند میں سے جگا دیتا. کسی از بله وقتی من خواب هستم و کسی اذیت کند. وقتی من خواب هستم بنویسید وقتی من خواب هستم و کسی اذیت کند من عصبانی میشوم. بنویسید همه بنویسن. وقتی من خواب هستم جس وقت میں سو رہی ہوتی ہوں یا سو رہا ہوتا ہوں وہ کسی اور کوئی یعنی کوئی اذیت کند کوئی اذیت کرے نہیں ستائے. من عصبانی میشم میں غصہ ہو جاتا ہوں یا ہو جاتی ہوں. متوجہ هستید همه شما؟ شما بفرمایید شما لباسهای ارزان میپوشی یا گران؟ من هم لباسهای ارزان میپوشم و گران. من هم لباسهای ارزان میپوشم و هم لباسهای گران میپوشم. شما بفرمایید شما شیرینی بیشتر دوست داری یا چیزهای ترش؟ من شیرینی بیشتر دوست دارم. سکینه سلام. شما خوب هستی؟ بله سلام. من خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبم. خانواده شما خوب؟ آنها خوب هستن. شما بفرمایید روزی که شما کار نداری خوشحال هستی؟ بله خیلی خوشحال هستم. روزی که شما کار نداری یعنی جس دن کوئی کار نہ ہو خوشحال هستی؟ بله روزی که من کار ندارم خیلی خوشحال هستم. روزی که من کار نداشته باشم. کار ندارم یا نداشته باشم؟ ندارم. روزی که من کار ندارم خیلی خوشحال هستم. بنویسید خیلی خوشحال هستم. روزی که من کار ندارم خیلی خوشحال هستم. بله دیگه متوجه شدم. بله نه خب شما بفرمایید شما روزی که خیلی کار داری اون وقت چه کار میکنی؟ بگید من اون روز ناراحت میشم. بله یا زود عصبانی میشم. زود عصبانی میشم یعنی وقتی من روزی که من خیلی کار داشته باشم زود عصبانی میشم. بنویسید زود عصبانی میشم. روزی که من خیلی کار داشته باشم. خیلی کار دارم. روزی که من خیلی کار دارم زود عصبانی میشم.
متوجه هستید همه شما؟ نوشتید همه شما؟ بله آقا. بله آقا. خیلی خوب. آقای نیهال سلام، شما خوب هستید؟ یکم بلند صحبت کنید. خوبی؟ شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. شما بفرمایید، شما دیشب کجا بودی؟ من دیشب آنلاین شرکت کردم. بله. خب شما واژه جدید نوشتی درس 17 واژه جدید بله نوشتم. شما بفرمایید خط شما زیبا است یا زشت؟ خط شما زیبا است یا زشت؟ یعنی خط شما زیبا است یا زشت یعنی کسی هست متوجه شده باشه؟ کوئی ہے جو جس کو من آپ کی رائٹنگ اچھی ہے یا خراب؟ خط شما یعنی آپ کی رائٹنگ خط شما زیبا است یا زشت؟ زیبا است یا زشت؟ آپ کی رائٹنگ اچھی ہے یا بری؟ بفرمایید من وقتی انگلیسی می نویسم خط من زیبا است، وقتی فارسی یا اردو می نویسم زشت است، ولی من برعکس هستم. من دیگه همه چی، هم خط اردو هم خط فارسی، ولی من زشت است. متوجه شدید همه شما؟ آقای نیهال شما بفرمایید شما شیرینی بیشتر دوست داری یا ترشی؟ من شیرینی بیشتر دوست دارم، لیکن مثلا ترشی که فقط دخترها دوست دارن، بله چیزهای ترش دخترها دوست دارن. شما بفرمایید شما لباسهای جدید یا لباس نو کی می پوشی؟ چه وقت شما لباس نو می پوشی؟ چه وقت؟ چه وقت یعنی کس وقت؟ چه وقت شما لباس نو می پوشی؟ لباس نو می پوشی. بفرمایید چه وقت شما لباس نو می پوشی؟ زید مثلا روز عید من لباس نو می پوشم. روز غدیر، روز عید غدیر من لباس نو می پوشم. بله اگر دختر باشم بله مناسبت ہے گوناگونی لباس ہے نو می پوشم. بله اگر لڑکی ہو اگر تو سارے فیسٹیول پر بله دیگه مثلا مناسبت ہے گوناگون ماننده مثلا روز مادر، روز مانندے پدر، 13 رجب 15 شعبان. انشاءالله خدا به همه دخترها اون چیزهایی که آرزو دارند به اونها بدهد انشاءالله. متوجه شدید؟ متوجه شدید چی گفتم؟ نه بله. بله من دخترها همه چیز که دخترها آرزو دارند، ہر وہ چیز جس کی لڑکیوں کو چاہت ہو خدا به اونها بده انشاءالله. بله آقا انشاءالله. انشاءالله. بفرمایید. کجا رفتیم؟ خوب نگاه کنید. بیاییم سر درس. یکی بخوانیم. امروز آل زهرا گل زهرا نیستن. خوب بفرمایید تحسین فاطمه شماره 1 بخوانید. بلی غور ترش است و انگور شیرین است. کچے انگور کھٹے ہیں اور انگور میٹھے ہیں. شما بفرمایید عذرا خاتون خواهر سلام، شما خوب هستی؟ علیکم السلام ولی من خوبم. شما شماره بله منم خوب هستم. حال شما چطور است؟ حال شما؟ حال من خوب است. حال من شما شماره 2 بخوانید. شماره 2 بخوانید. مشغول هستیم؟ بخوانید شماره 2. بله مشغول هستم. اشکالی ندارد. خب کائنات فاطمه شما بفرمایید شماره 2 بخوانید. بله موش ها از گربه ها. گربه یعنی گربه بیری. نه دیگه گرگ نہیں ہے، یہ گرگ نیست، این گرگ نیست، این گربه است. گربه یعنی که موش ها گربه ها میترسند. مانا کنید موش ها گربه ها میترسند یعنی چوہے بلیوں سے
ڈرتے ہیں. ڈرتے ہیں. نشاد فاطمہ شمارے سے شمع پہ خانی. بلے آغا این کودک گروس میں یہ بچہ بھوکا ہے وہ گریے نکند اور رو رہا ہے او شیر میخواد اسے دودھ چاہیے. غنچہ فاطمہ شمارے 4 شمع پہ خانی. بچہ ہنگامے جشن تولد شان ہنگامے جشن تولد شان میں خوشحال ہستند و می خندق بچے اپنے برتھڈے کے دن اور خوش رہتے ہیں ہنستے ہیں. ہاں بھائی یہ نحال شمع شمارے 5 پہ خانی. پنجرے اتار کے بعد بس یا بستے. پہلے پنجرے اتار کے بعد بس یا بستے. پنجرے اتاق بعض است یا بستے. پنجرے اتاق بعض است یا بستے یعنی آپ کے گھر آپ کا نہیں گھر کمرے کی کھڑکی کھلی ہوئی ہے یا اوپن ہے یا کلوز. پنجرے اتاق بستے است کمرے کی کھڑکی بند ہے. خوب سبھی کے شمع شمارے یہ شیش. مادران ہنگامے بیمار شدن کود کانشان ناراحت ہستند. ممی اپنے بچوں کے بیمار ہونے پر اپسیٹ ہو جاتی ہیں. ممی نہیں ممیاں. پہلے ممیاں. ہنگامے بیمار شدن کود کانشان ناراحت ہستند. ناراحت ہستند. ممیاں اپنے بچوں کے بیمار ہونے پر اپسیٹ ہو جاتی ہیں. خانوں میں معصوم سمانی مشغول ہستی. اشکالی نہ دار. شب و اتھر شمع پہ فرمائی شمارے ہاف بے خانی. در جنگل حیوان ہا قوی حیوان ہائی ضعیف را می خورند. جنگل میں طاقتور جانور کمزور جانوروں کو کھا جاتے ہیں. سیدہ ضیاء رضوی بے فرمائش شمارہ یہ 8. بلے آگا خط بازی از دانش آموزان در کتاب خط بازی از بلے خط بازی از دانش آموزان در کتاب اول زشت است. یعنی کچھ اسٹوڈنٹس کی رائٹنگ کتاب اول میں خراب ہے و در کتاب ہائی بات زیبا اور بات کی کتابوں جی اور بات کی کتابوں میں اچھی ہے. سکینے شمع پہ فرمائش شمارہ یہ 9. بلے ایک کا درخت کے سار سوکھتے اناناس کے ساتھ اور خربوزے کے ڈریگن اور خربوزہ سخت خربوزے یعنی پھوٹ پوست درخت یعنی درخت کی چھال یعنی اس کی چھال. پوست اناناس کا چھلکا وہ خربوزے اور پھوٹ کا چھلکا زیبراس یعنی سخت ہے. امریک خاطر دوسرے گردے بلی کی کھاس و دمیں روبا بلے بھیڑیا کی دم نرم ہے. لومڑی. عذرا بطول سلام شما خوبی. سلام علیکم. وعلیکم السلام. خوب هستی شما؟ الحمدلله من خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم. شما این روزها کجا بودی؟ بفرمای شماره 10 بخوانی. بله. لباس های من زیر باران خیس شد. میرا لباس بارش میں بھیگ گیا گیلا ہو گیا. لباس های من میرے کپڑے بارش میں گیلے ہو گئے. آنها را برای خشک کردن ان کو سکھانے کے لیے کنارے بخاری آویزان کردم. بخاری کے میں ان کو لٹکا دیا. خیلی خوب. زاہدہ مرزا سلام شما خوب هستی؟ علیکم سلام. بله من خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم. شما از طرف دولت اومدی که معاینه کنی؟ آقا اتنا نہیں آتا نہیں آپ بول نہیں پاتی. بله دیگه من گفتم شما آپ مشغول بودم. بله اس وقت
کلاس ہوتی ہے میری ہاں تجوید کی، کلاس اس لیے داری نہیں آتی. اشکالی ندارد. شما پہ فرمائید با واجہائی داخل کمان کامل کنید. کمان یعنی بریکٹ کے اندر جو ورڈز ہیں ان کے ذریعے سے فل کرنا ہے. حسین ترسو نیست چی است؟ حسین شجاع است ترسو ترسو نیست. نیست. دو روزها هوا روشن است. شب ہوا تاریک روشنی ہوتی ہے، شب ہوا تاریک است، رات میں اندھیرا. سے آنها ہنگام خوشحال بودن لبخند میزنند یا میخندند. بله لبخند میزنند یا میخندند. بله بعضی از لیموها شیرین هستند و بعضی از لیموها ترش هستند. بعضی از لیموها ترش هستند و بعضی از لیموها شیرین هستند. ثروتمندان لباس های ارزون می پوشند. نه دیگه ثروتمندان ثروتمند گران گیرون می پوشند و انسان فقیر لباس های لباس ہے ارزان پوشند. ارزان می پوشند. خب نگاه بفرمایید. بگوییم نگوییم، بگوییم نگوییم. از اینجا میخوانیم، ما از اینجا میخوانیم. بگوییم نگوییم. میدونید اینجا چی چیزی یاد میدهند؟ چی چیز یاد دادن؟ بله امر سکھایا ہے، یہاں سکھایا ہے صفت بعد میں آتی ہے، موصوف پہلے آتا ہے. عربی اور فارسی میں پہلے موصوف ہے پھر صفت ہے. پہلے کتاب ہے پھر نو ہے، نئی ہے. کتابیں نو، لیکن اردو میں پہلے صفت بولتے ہیں نئی کتاب. پہلے انگلش میں بھی پہلے صفت بولتے ہیں نیو بک. انگلش اور اردو میں پہلے صفت لاتے ہیں پھر موصوف، لیکن عربی اور فارسی میں پہلے موصوف پہلے آتی ہے، موصوف پہلے آتا ہے، صفت بعد میں آتی ہے. بلے. کتاب نو، من کتاب نو خریدم، من کتاب نو خریدم. بله این درست است، این درست است، ولی من نو کتاب خریدم، این اشتباه است، این اشتباه. این چیز یاد دادن، یہاں یہ سکھایا ہے کہ در فارسی موصوف اور بلے صفت بعد از موصوف میں آیا، وہ موصوف قبل از صفت میں آیا. من کتاب نو خریدم، من نو کتاب خریدم اشتباه است. متوجه شدید؟ بله. نگاه کنید. آن مرد یک خانه بزرگ دارد، خانه بزرگ دارد. آن مرد یک خانه بزرگ دارد. این درست است، خانه بزرگ دارد، ولی بزرگ خانه آن مرد بزرگ خانه دارد، این اشتباه است. متوجه شدید همه شما؟ بلے آقا. اتنا سمجھانا کافی ہے، زیادہ سمجھاؤں؟ یہ بلے زیادہ سمجھانے کے لیے ہیں یا اتنا کافی ہے اس کے لیے؟ اتنا کافی ہے. بله دیگه. اول موصوف می آید بعد صفت. نگاه کنید. آن مرد یک خانه بزرگ دارد، این درست است. خانه بزرگ، غذای خوشمزه، لباس ضخیم، این درست است. خانه بزرگ بڑا. آن مرد یک خانه بزرگ دارد، درسته. ما امروز غذای خوشمزه خوردیم، ہم نے آج ڈیلیشیس مزیدار ذائقہ دار کھانا کھایا. غذای خوشمزه، این درسته. در زمستان لباس ضخیم بپوشید، سردیوں میں موٹے کپڑے پہنو، لباس ضخیم، این درسته. این سیتا درست است، ولی آن مرد یک بزرگ خانه دارد، این اشتباه است. این بزرگ خانه اشتباه است. خوشمزه غذا اشتباه است. ضخیم لباس اشتباه است، این غلط است. متوجه هستید همه شما؟ بلی. الان یکی بخوانید. الان یکی تحصیل فاطمه بفرمایید شماره 1 بخوانید. بلی. همسرم خیاط است، میرے ہسبینڈ ٹیلر ہیں، اس لباس ہے زیبا بھی دوزد اور وہ خوبصورت کپڑے سیتے ہیں. بله نگاه کنید. لباس های زیبا، لباس های زیبا، پہلے موصوف پھر صفت. خوب. کائنات فاطمه شماره 2 شما بخوانید. بلے آقا.
سارا با آبرنگ یک رنگین کمان زیبا نقاشی میکند. سارا واٹر کلر سے ایک خوبصورت پینٹ کند. رنگین کمان یعنی ریمبو. رنگین کمان یعنی ریمبو. ریمبو میدونی ریمبو؟ بله. رنگین کمان زیبا نگاه کنید اول موصوفات بعد صفات. ایک خوبصورت ریمبو نقاشی میکند، ڈرائنگ کرتی ہے. سارا با آب رنگ، سارا واٹر کلر سے یک رنگین کمان زیبا ایک خوبصورت ریمبو نقاشی میکند، یعنی ڈرائنگ کرتی ہے، پینٹ کرتی ہے. متوجہ هستید همه شما؟ بله. ببین نگاه کنید زیبا صفت است، بعد از رنگین کمان اومده، رنگین کمان زیبا. بله. نشاط فاطمه شماره 3 شما بخوانید. بله آقا. من برای دخترم میں نے اپنی بیٹی کے لیے ایک کیف بنفش ایک و ایک جامدادی آبی میخرم، ایک بلو کلر کا بیگ اور وہ ایک پرپل کلر کا بیگ اور بلو کلر کا پینسل باکس خریدا. نہ کجا خریدا؟ می خرم خرید رہی ہوں یا خریدوں گی؟ خریدوں گی. من برائے دخترم میں اپنی بیٹی کے لیے یہ کیف بنفش ایک پرپل پارس بیگ و ایک جامدادی آبی ایک آبی می خرم اور ایک بلو جیومیٹری باکس خریدوں گی. نگاہ کنید کیف بنفش جامدادی آبی بنفش صفاتت بعد از کیف اومده، آبی صفاتت بعد از جامدادی اومده. این درسته. ولی اگر اینطور می بود من برای دخترم یک بنفش کیف و یک آبی جامدادی میخرم، این اشتباه بود. متوجه هستید؟ بله. غنچه فاطمه شماره 4 شما بخوانید. رفتگرها خیابانهای کثیف را تمیز میکنه. رفتگرها یعنی جمعدار لوگ. جی. خیابانهای کثیف را گندے سڑکوں کو صاف کرتے ہیں. نگاه کنید کثیف صفت است بعد از خیابانها اومده. رفتگرها خیابانهای کثیف را تمیز میکنند. بله. سبھی کے بفرمایید لطفاً تصحیح کنید. لطفاً تصحیح کنید یعنی پلیز کریکٹ دس. بله. یہ خواهرم زیبا لباس ها می دوزد. تو خواهرم لباس های زیبا می دوزد. بله. خواهرم لباس های زیبا. اینجا صفت قبل آوردن این اشتباه است. این باید اینجا می اومد. بله. خیلی خوب. مهدی فاطمه زهرا هستی شما؟ فارسی بلد هستی شما؟ شب و اطهر بفرمایید شماره 2 بخوانید، بفرمایید اشتباه کجاست. مادرم روز غذای لذیذ می‌دهد. مادرم ہر روز غذای لذیذ یہاں آ جائے گا اور غذا کے بعد ایک یا بھی آ جائے گی، آپ کو یاد ہو تو. جس ورڈز کا آخر میں یا آتی ہے اور اس کی صفت لائی جائے تو علامت اضافه نشانه اضافه یا است. متوجه هستید همه شما؟ غذای لذیذ میپزد. غذای لذیذ. سیدہ ضیاء رضوی بفرمائش شماره 3. رنگکار بصورتی رنگ اتاق را رنگ میزند. اب رنگکار با رنگ صورتی. بله. رنگکار یعنی پینٹر. با رنگ صورتی اتاق را رنگ میزند. این صورتی باید اینجا می اومد. رنگ صورتی پنک کلر سے اتاق را رنگ میزند، کمرے کو پینٹ کرے گا. کمرے کو پینٹ. بله پینٹر. سکینہ نوزاد شماره 4 شما بفرمایید. آن ثروتمند خانم 4 بزرگ خانه دارد. آن ثروتمند خانم 4 خانه بزرگ دارد. اشتباه یک نیست. شما توجه نفرمودی. شما خانه بزرگ. بله دیگه کجا اشتباه کجاست؟ بزرگ خانه.
خانوں میں ثروت مند، خانوں میں ثروت مند انجام اشتباه دارد ثروت مند صفت است باید اینجا می اومد آن خانوں میں ثروت مند 4 خانه بزرگ دارد بھلے فقط ایک غلطی دیکھ کے نہ مطمئن ہو جائیں، دیکھیں کہیں اور تو غلطی نہیں ہے. آن خانوں میں ثروت مند 4 خانه بزرگ دارد، وہ مالدار لیڈی 4 بڑے گھر رکھتی ہے. پوشیدن فعل امر بے پوش بے پوشید، فعل امر کیا بنے گا پوشیدن کا؟ بے پوش بے پوشید. فعل ناہی کیا بنے گا اس کا؟ فعل ناہی کیا بنے گا؟ نہ پوش نہ پوشید. نگاہ کنید ما صفت سادے صفت برتر صفت برترین خواندیم. صفت سادے در کتاب اول درس 20 همین بود. صفت سادے صفت تفضیلی صفت عالی. این پسر چاق است، این پسر چاق است. صفت سادہ کعبہ جب کسی سے کوئی مقابلہ کوئی کمپیر نہ ہو، این پسر چاق است. ولی این پسر چاقتر از آن پسر است. جب دو چیزوں کے مقابلہ ہو رہا ہو تو چاقتر، ان پسر چاقتر از ان پسر، یہ لڑکا اس لڑکے سے زیادہ موٹا ہے. اور اگر ایک کا باقی سب سے مقابلہ ہو رہا ہو ان پسر چاقترین پسر. ولی من از اینها نیستم، من از اینها نیستم. لطفاً توجه کنید. بگوییم نگوییم. همون میدونی اینجا چه یاد میدهن؟ بله عذرا بطول بفرمایید اینجا چه یاد میدهن یا کیا سکھا رہے ہیں؟ لطفاً توجه کنید. بگوییم کبھی بھی جمع نہیں ہوتی. بگوییم نگوییم. بله بفرمایید. من نگاه کنید اینجا چه یاد میدن؟ اینجا یاد میدن که صفت کبھی بھی جمع نہیں ہوتی. موصوف هرچند جمع باشد، موصوف هرچند جمع باشد، یعنی موصوف چاہے جمع ہی کیوں نہ ہو. بله دختر لاغر، دختر لاغر. ببین نگاه کنید دختر مفرد است، واحد است. ولی دخترهای لاغر. نگاه کنید موصوف چه مفرد باشد چه جمع باشد، چه مفرد باشد چه جمع باشد. یعنی موصوف چاہے وہ مفرد ہو چاہے جمع ہو، صفت ہمیشہ مفرد می آئے. صفت جمع بسته نمی شود، صفت جمع بسته نمی شود. صفت جمع بسته نمی شود یعنی صفت جمع نہیں بنائی جاتی. صفت جمع بسته نمی شود، بسته نمی شود یعنی صفات جمع نہیں بنائی جاتی. این نکته است. صفات جمع بسته نمی شود، همیشه مفرد می آید هرچند موصوف جمع باشد. متوجه هستید؟ بله خیلی خوب. حضرات شما متوجه شدید؟ بله آقا. صدای من میرسه خوب؟ نگاه فرمایید. آقای نهال شما متوجه شدید؟ صفت هیچ وقت جمع بسته نمی شود، صفت هیچ وقت جمع بسته نمی شود، صفت کبھی بھی جمع نہیں بنائی جاتی. صفت ہمیشہ مفرد است ہرچند موصوف جمع باشد، چاہے موصوف جمع ہی کیوں نہ ہو. نگاہ بھی فرمائید. بگوییم من لباس تمیز می پوشم. درست ہے، من لباس تمیز می پوشم. من لباس های تمیز می پوشم، این هم درسته. اینجا لباس مفرد بود بعض هم تمیز، اینجا لباس ها جمع بود تمیز صفت بعض هم مفرد بود. درسته. ولی من لباس های تمیز ها می پوشم این اشتباه است. این اشتباه چون صفات جمع بسته نمی شود. شماره 1 نگاه کنید. در ترکیب وصفی صفت همیشه مفرد می آید. ترکیب وصفی میں صفت ہمیشہ مفرد آتی ہے. بله حضرت بطول شما بفرمایید. شماره 1 بخوانید. حضرت بطول شما بفرمایید.
بلے شمارے یہ انسان ہے شجاع نمی ترسی بلے بلے انسان ہے آقا میری شجاع وائس نہیں آ رہی ہے الان میرا سے نمی انسان ترسانی ہے نمی ترسان انسان ہے شجاع نمی ترسان بہادر لوگ نہیں ڈرتے زاہدہ مرزا شمارے 2 شما پہ فرمائی مادرم غذاهای خوش مزه میپذیر میپذر مادرم غذاهای خوش مزے میپذر نگاہ کنی میری ممی مزیدار کھانے پکاتی ہیں کھانے غذا پکاتی جامع کھانے غذاها جامع ولی صفات خوش مزے مفرد اومده متوجه شدید بله تحصیل فاطمه الان شما بله. بفرمایید سه آقا من بله بفرمایید نوبت شماست محسن الان نوبت پیراہن شماست های سفید را محسن پیراہن های سفید را پیشتر از پیراہن های رنگی دوست دارد محسن پیراہن های سفید را محسن یعنی محسن سفید شرٹس کو بله محسن پیراہن های سفید را سفید کو آقا ببخشید الان من ہمیں پورا تو محسن پیراہن بعد از شما کیے کائنات فاطمه شما بفرمایید سه محسن پیراہن های سفید را بیشتر از پیراہن های رنگین دوست دارد محسن سفید شرٹس کو کلرفل شرٹ سے زیادہ پسند کرتا ہے بلے محسن پیراہن ہے سفید را محسن سفید شرٹس کو بلے نگاہ کنی پیراہن ہا جمع است ولی سفید صفت مفرد است سفید شرٹس کو رنگین شرٹس سے زیادہ پسند کرتا ہے پیراہن ہا جمع است ولی رنگی مفرد است متوجہ شدید آقای نیاز شماره 4 شما بخوانی روی تناب از روی تناب بر می دارد ریحانہ سوکھے کپڑوں کو رسی سے بر می دارد اٹھاتی ہے و لباسہ خیسرا پہن می کند اور گیلے کپڑوں کو پھیلاتی ہے پہن کردہ نہیں پھیلانا نگاہ کنید لباس ہا جاماس ولی خشک مفرد است صفت مفرد است یا لباس ها جمع است خیس مفرد است یعنی ہر چند موصوف جمع باشد ولی صفت ہمیشه مفرد است لطفاً تصحیح کنید نشاط فاطمه شما بودی شما خواندی نشاط فاطمه بله آقا خواندی پیراهن های چروک را اتو بزنید بله پیراهن های چروک ها را اتو بزنید اشتباه کجاست چروک ها اشتباه پیراهن های چروک را اتو بزنید پیراهن های چروک را اتو بزنید مانا کنید ٹکڑے ہوئے کپڑوں کو پریس کرو اچھا فاطمه شماره 2 شما تصحیح کنید ما لباس های کثیف را با لباس شویی شستیم کثیف ها غلط ہے اشتباه مانا کنید ما لباس های کثیف را با لباس شویی شستیم میں گندے کپڑوں کو ہم نے گندے کپڑوں کو واشنگ مشین سے دھویا میشوئیم دھوئیں گے شستیم دھویا ماضی است متوجہ شدید بلے سبھی کے بے فرمائی شمارے سے بله انسان های قوی ها به انسان های ضعیف ها کمک میکنند اشتباه قوی ها و ضعیف ها بله مانا کنید انسان های قوی به انسان های ضعیف کمک میکنند مائٹی انسان کمزور لوگوں کی مدد کرتے ہیں بله قوی لوگ مضبوط لوگ بله خانم معصوم مشغول هستند شب و اطهر شما بفرمایید شماره 4 پدرم گفت دخترم گل های قشنگ ها را انتخاب کن و بخور بخر آپ پھول کھانے کو کہتے ہیں آپ کے پاپا بخر وہ بخور ایسے ہے وہ بخور ایسے ہے کھاؤ وہ بخور ہے یہ بخر ہے وہ خوردن سے ہے یہ خوردن سے ہے بخور اور یہ خریدن سے ہے بخر
یہ کمی آپ کی کئی دن سے ہے تو اس کو دور کیوں نہیں کر رہے آپ؟ مصدر یاد کر لیجئے، ایک ہے خوردن واو کے ساتھ، ایک ہے خریدن. خوردن کھانا، بخور کھاؤ، خریدن یعنی خریدنا، بخر خریدو. مانا کنید اشتباہ کو جا شب ہوا تھا شنگہا ہائی مانا بخانید درست بخانید بعد مانا کنید. میرے والد نے کہا دخترا میری بیٹی، میری گلہائے بیٹی قشنگ را انتخاب کن و بخر. پہلے مانا کنید گلہائے قشنگ یعنی پہلے قشنگ یعنی شب کو تھا دیروز، دیروز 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 گفتم شب کو اتر. قشنگ زیشت، قشنگ یعنی خوبصورت، گل یعنی پھول، گلہائے قشنگ خوبصورت پھول را انتخاب کن، چوز کرو، وہ بخر خریدو. شستن یعنی دھونا، ماضی کیا ہے اس کا؟ شستم. بے فرمائی شستم، شستم بلے نگاہ میں فرمائے برائے ہر تصویر صفت مناسب بگوئید. ہر تصویر کے لیے مناسب صفت. نرم، شیرین، بستے، ترسو، ترسو، خیس، قشن، زیش، روشن، روشن تاریخ فقیر، فقیر. نگاہ فرمائید مانند مثال جملے بگوئید. مانند مثال جملے بگوئید. دو اپوزٹ صفت کو، دو اپوزٹ صفت کو ایک جملے میں یوز کیا ہے. من برنج ارزان خریدن، من برنج ارزان می خرام، برنج گران نمی خورم. نگاہ کنید من برنج ارزان می خرام، برنج گران نمی خواهد. نمی خرام. متوجه هستید همه شما؟ بله ما متوجهیم. بله. من برنج ارزان می خرام، برنج گران نمی خرام. نگاه کنید محمد بفرمایید لباس رنگین و دوست دارد، لباس سفید دوست دارد، لباس رنگی دوست ندارد. بله اینجا در یک جمله دو صفتیں مخالف، دو مخالف صفتوں کو ایک جملے میں یوز کرنے کی پریکٹس کرائیے. کیسے؟ نگاہ کنید من برنج ارزان می خرام، لباس برنج گران نمی خرام. یا اینجا چیز، اینجا محمد لباس سفید دوست داشتن. محمد لباس سفید دوست داشتن. بفرمائید محمد لباس سفید دوست دارد. لباس سفید کے اپوزٹ کیا ہے؟ لباس رنگین. محمد لباس سفید را دوست دارد، لباس رنگی را دوست ندارد. متوجہ شدید؟ حسین طبقہ بالا، حسین طبقہ بالا، حسین طبقہ بالا زندگی کردن. یعنی حسین طبقہ بالا زندگی نمی کند. طبقہ بالا کی ضد کیا ہے؟ طبقہ پائن. حسین در طبقہ بالا زندگی می کند، در طبقہ پائن زندگی نمی کند. بس دو لوگوں کی آواز آ رہی ہے، اس کا مطلب دو ہی لوگ کلاس شروع سے لے رہے ہیں، باقی کو ضرورت نہیں ہے. شاید میں نے کہا تھا کہ کتنا بھی آسان ورڈ ہو، کتنا ہی جانتے ہو، زبان پہ جب تک نہیں چڑھائیں گے آپ، جب تک بول چال میں نہیں بول پائیں گے، ہمیشہ بولتے میں کترائیں گے. کتنا بھی آسان ورڈوں سے بولیے. یہ میں پہلے دن سے یہی آواز دیتا آ رہا ہوں آپ لوگوں کو کہ کتنا بھی این آسان ہے، این یعنی یہ
لیکن بول چال میں جب ہی بول پائیں گے آپ جب آپ منہ پہ زبان پہ لائیں گے اسے این کتابس آن کتابس متوجہ کی پس چلو دو نفر سے نفر صحبت میں کنن چلو دو نفر سے نفر باقی دوست نہ دارن یاد بگیرن باقی نے بھی دوست نہ دارن کے مثلا در زبان فارسی صحبت کنن باقی لوگوں کو نہیں پسند کہ وہ فارسی بولیں بس حرف بزنی حسین طبقہ بالا زندگی میں در طبقہ پائیں زندگی نیم انسان ترسو بنے نگاہ کنی انسان ترسو حیوان ہا ترسیدن انسان ترسو حیوان ہا ترسیدن انسان ترسو انسان شجاع حیوان نمی ترسد نگاہ کنید انسان ترسو حیوان ہا می ترسد انسان شجاع حیوان ہا انسان ترسو از حیوان ہا می ترسد انسان شجاع از حیوان ہا نمی ترسد متوجہ شدید بلے ثروت مندھا لباس نو گران ثروت مندھا لباس نو گران لباس نو و گران گران پوشیدہ نگاہ فرمائے ثروت مندھا لباس ہے نو گران می پوشان بلے ثروت مندھا لباس ہے گران نو می پوشان لباس کوہنے و ارزان می پوشان اس کی ضد کیا ہے نو کی کوہنے گران کی کیا ہے ارزان ثروت مندھا لباس نو گران می پوشان لباس کوہنے و ارزان نمی پوشان جملے میں دو اپوزٹ صفت کو یوز کرنے کا طریقہ بتایا ہے یہ پریکٹس کرائیے متوجہ شدید ہمیں شما متوجہ شدید در ایک جملے دوتا ضد در ایک جملے نگاہ بھی فرمائی نگاہ کنید بلے مان برنج ارزان خریدن من برنج ارزان می خرام برنج گران نمی خرم بلے محمد لباس سفید دوست دارد لباس رنگین دوست دارد حسین طبقہ بالا زندگی میں کناد طبقہ پائیں زندگی نمی کناد انسان ترسو از حیوان ہمی ترسد انسان شجاع حیوان ہمی ترسد حیوان ہمی ترسد ثروت مندھا لباس نو گران می پوشان لباس کوہنے و ارزان نمی پوشان بلے ہاں یہاں تو یہ بھی کر سکتے ہیں ثروت مند کی جگہ فقیر لکھ دیں بلے جیسے ثروت مند کی جگہ پہ فقیر لکھ سکتے ہیں فقیر ہا لباس نو و گرون نہیں پوشد ہاں اشکالی نہ دار نہ مگر یہاں پر صفت کا اپوزٹ سکھایا ہے نا مالدہ اس کا تھوڑی اپوزٹ سکھایا ہے یہاں پر صفت کا اپوزٹ بلے با واجہ آئیے داخل کمان کامل کنی بریکٹ میں جو ورڈ سے اسے پورا کرنا ہے احمد و سجاد قوی ہستن ضعیف نیستن ضعیف در از آن درخت میوه دارد بیشتر بیشتر از آن درخت میوه دارد یہ پیڑ اس درخت سے زیادہ پھل رکھتا ہے متوجہ شدید این درخت بیشتر از آن درخت میوه دارد من لباس آئیے میں نے گیلے کپڑوں کو رسی پر ٹانگا بزرگ ترین حیوان جنگل ہستن شیر قوی ترین وفیل بزرگ ترین جنگل ہستن شیر سب سے طاقتور اور ہاتھی سب سے بڑا جانور ہے جنگل میں طبقے سوم بالا طبقے دوم بلے
سوم تیسرا فلور دوسرے سے زیادہ اونچا ہے. اونچا ہے. شدید ہمیں شما بله بله میدونی اینجا چی یاد دادن؟ اینجا بگوییم نگوییم زیباتر زیبا بله زیباتر از صفت برتر کے ساتھ از آتا ہے جب کسی سے کمپیئر ہوتا ہے تو از نگاہ کنید این صندلی زیباتر از آن صندلیت یہ کرسی اس کرسی سے زیادہ خوبصورت ہے لیکن این صندلی زیباتر صندلیت این اشتباہ کیونکہ اگر دو چیزوں کا مقابلہ اگر ہو رہا ہے تو از لائیں گے زیباتر از آن خانه حسن بزرگتر از خانه احمد است بله ولی خانه حسن بزرگتر خانه است این اشتباه متوجه شدید اینا چی میگوین؟ بله بقیه انشاءالله فردا میخوانیم و شما کلاس جالب ما متن هم بخوانید انشاءالله فردا متن هم میخوانیم فردا متن هم میخوانیم و صلی الله علی محمد و آل الطاهرین اللهم صل علی محمد و آل محمد